برنامه‌های قبلی در مورد الکتریسیته و مغناطیس به طور جداگانه صحبت کردم، اما این دوتا پدیده ذاتشون یکیه، یعنی دو تا صورت مختلف از یه چیزن به نام الکترومغناطیس. یه نیروی الکترومغناطیسی داریم که جزو 4 تا نیروی بنیادی طبیعته. یکی هم پرتوهای الکترومغناطیسی که نور خورشید و امواج رادیو و موبایل و بقیه ارتباطات بیسیم از همین نوعن. پس بریم یه نگاهی بندازیم به داستان مهم و جذاب الکترومغناطیس. این برنامه با حمایت مالی فیوتک ساخته شده، شرکتی که تخصص اصلیش طراحی و تولید انواع سنسورها یا حسگرهای پیشرفته است. محصولات فیوتک تو پروژه‌های زیادی از سراسر دنیا استفاده میشن، از جمله پروژه‌های بزرگ ناسا. برای اطلاعات کاملتر پیشنهاد میکنم به سایت یا لینکدین فیوتک مراجعه کنید که لینک هر دوشون تو بخش توضیحات ویدیو هست. میدونیم که یه بار الکتریکی مثل الکترون یا پروتون تو فضای اطراف خودش خاصیتی ایجاد میکنه به نام میدان الکتریکی که با خطوط جهتدار نشونش میدیم. هر بار الکتریکی دیگه‌ای که تو این میدان قرار میگیره بهش نیرو وارد میشه که یا نیروی جاذبه است یا دافعه. اما اینجا یه نکته مهم وجود داره. الکترونی که سر جاش ثابت باشه فقط یه میدان الکتریکی ایجاد میکنه، ولی وقتی که حرکت داشته باشه یه میدان مغناطیسی هم تولید میکنه. چون یکی از قوانین دنیای ما اینه که تغییر میدان الکتریکی باعث ایجاد میدان مغناطیسی میشه، تغییر میدان مغناطیسی هم باعث ایجاد میدان الکتریکی میشه. یه ارتباط دو طرفه دارن و اینکه به این دوتا میدان با همدیگه میگن میدان الکترومغناطیسی. حالا اینجا یه نکته مهم دیگه پیش میاد. حرکت الکترون میتونه دو تا حالت داشته باشه، یا سرعتش همیشه یه مقدار ثابته یا اینکه تغییر میکنه، یعنی حرکتش شتاب داره. زمانی که سرعتش ثابته، میدان مغناطیسی که از این حرکت ایجاد میشه هم ثابته. اما وقتی سرعتش متغیره، میدان مغناطیسیش هم تغییر میکنه. بنابراین در مورد یه الکترون با حرکت شتابدار، میدانهای الکتریکی و مغناطیسی هر دوشون متغیرن. برای همین طبق اون قانونی که گفتم دائما همدیگر رو تغییر میدن. این میدانها که به همدیگه عمود هستن و با سرعت نور از الکترون دور میشن، همون چیزیه که بهش میگیم پرتوهای الکترومغناطیسی. اصلش همین خطوط جهتدار هستن که میدانها رو نشون میدن. این خطوط خمیده فقط برای اینه که موج بودنش رو بهتر ببینیم. پس الان تفاوتشون رو متوجه شدیم. نیروی الکترومغناطیسی همون نیروهایی هستن که از طرف میدانهای الکترومغناطیسی به ذرات باردار وارد میشن. پرتوهای الکترومغناطیسی هم همون میدانهای الکترومغناطیسی هستن که با سرعت نور حرکت میکنن و از ذرات باردار شتابدار به وجود میان. خب وقتی که صحبت از موج باشه باید حداقل 2 تا ویژگی رو بلد باشیم: فرکانس و طول موج. قبلا تو ویدیوهای دیگه توضیح دادم، برای همین خیلی کوتاه و خلاصه میگم. فرکانس یه موج تعداد دفعاتیه که تو مدت 1 ثانیه نوسان میکنه. مثلا این موج تو 1 ثانیه 4 بار نوسان داره، پس فرکانسش میشه 4 هرتز. به جای فرکانس میتونیم از طول موج هم استفاده کنیم. طول موج یعنی فاصله بین 2 تا قله پشت سر هم. فرکانس و طول موج رابطه معکوس دارن با هم دیگه. هرچی طول موج بلندتر بشه، فرکانس کمتر میشه. حالا ما اومدیم پرتوهای الکترومغناطیسی رو بر اساس فرکانسشون به گروه‌های مختلفی تقسیم کردیم. کمترین فرکانس رو بهشون میگیم امواج رادیویی. یه مقدار که فرکانسشون بیشتر میشه میگیم مایکروویو یا ریز موج. بعد از اون پرتوهای فروسرخ یا مادون قرمز هستن. گروه بعدی هم نور مرئیه، همین نوری که چشم ما میتونه ببینه. میدونیم که نور مرئی ترکیبی از رنگ‌های مختلفه. کمترین فرکانس رو نور قرمز داره، بیشترین فرکانس رو نور بنفش. بعد از فرابنفش میرسیم به پرتوهای X، همون امواجی که برای عکس برداری از داخل بدن استفاده میشن. آخرین گروه هم که بیشترین فرکانس رو داره پرتوهای گاما هستن.
اما شاید بد نباشه یه نگاه خیلی کوتاه هم بندازیم به تاریخ الکترومغناطیس. خب مدت خیلی زیادی بود که دانشمندا به ارتباط بین الکتریسیته و مغناطیس مشکوک شده بودند. شارل کولون آزمایش‌های زیادی روی الکتریسیته ساکن انجام داد. اما دیدیم که بارهایی که ساکن باشن میدان مغناطیسی ایجاد نمی‌کنن. فقط میدان الکتریکی دارن. برای همین نتونست ارتباطی بین الکتریسیته و مغناطیس پیدا کنه. هانس کریستیان اورستد کسی بود که اولین قدم‌های جدی رو تو این زمینه برداشت. نوشته‌های امانوئل کانت، فیلسوف بزرگ آلمانی، روی طرز فکر اورستد اثر گذاشته بود. چون کانت معتقد بود بین الکتریسیته و مغناطیس یه وحدت عمیق وجود داره. از طرفی هم شواهدی میدید که این باور رو تقویت می‌کرد. مثلا گزارش‌هایی از ملوان‌ها وجود داشت که اعلام کرده بودند وقتی صاعقه به دکل کشتی برخورد کرده، عقربه قطب‌نما منحرف شده. یعنی اونا هم یه ارتباطی بین الکتریسیته و مغناطیس دیده بودن. در نهایت چیزی که تمام این حرفا رو تایید کرد، آزمایش خود اورستد بود که متوجه شد عقربه قطب‌نما کنار یه سیمی که داخلش جریان الکتریکی وجود داره منحرف میشه. چون همونطور که گفتم حرکت بارهای الکتریکی میدان مغناطیسی ایجاد میکنه. بعد از اون آندره ماری آمپر تحقیقات اورستد رو ادامه داد و تکمیلشون کرد. با دونستن اینکه اطراف یه سیم صاف میدانهای مغناطیسی دایره‌ای ایجاد میشه، این سیم رو دور یه استوانه پیچید و تونست یه میدان مغناطیسی قوی‌تر ایجاد کنه که شبیه یه آهنربای میله‌ای بود. دانشمند دیگه‌ای که نقش بزرگی تو الکترومغناطیس داشت مایکل فارادی بود. یکی از آزمایش‌های جالبش این بود که دو طرف یه حلقه آهنی 2 سیم پیچید، بعدش توی یکیشون جریان الکتریکی برقرار کرد. فارادی متوجه شد که فقط وقتایی که جریان رو قطع یا وصل میکنه، اون یکی سیم روی قطب‌نما اثر میذاره. چون زمانی که جریان قطع و وصل میشه، داخل اون حلقه آهنی یه میدان مغناطیسی متغیر ایجاد میشه که این میدان متغیر هم یه جریان الکتریکی توی سیمپیچ دوم تولید میکنه. اینجا ارتباط بین الکتریسیته و مغناطیس برامون روشن‌تر شد. بعدش جیمز کلارک مکسول وارد شد که اسمش گره خورده به الکترومغناطیس. کار بزرگی که کرد این بود که بعد از حدود 20 سال تلاش تونست فرمول‌های خیلی مهمی برای توصیف پدیده‌های الکترومغناطیس به دست بیاره. حتی بعضی از ویژگی‌هایی که هنوز کشف نشده بود رو پیش بینی کرد. برای سرعت انتشار هم یه فرمول به دست آورد. هرچی زمان بیشتری گذشت معلوم شد سرعتی که مکسول تعیین کرده بود همون سرعت نوره، اما هنوز ثابت نشده بود که نور هم یه پرتوی الکترومغناطیسیه. تا اینکه سال 1886 هاینریش هرتز اولین فرستنده و گیرنده امواج الکترومغناطیسی رو ساخت. با آزمایشات بیشتر تونست فرکانس این امواج رو پیدا کنه و بعدش هم سرعتش رو اندازه‌گیری کنه. تحقیقات هرتز به صورت عملی اثبات کرد که معادلات و پیشبینی‌های مکسول درست بوده. الکترومغناطیس هم مثل بقیه شاخه‌های علمی هرچی جلوتر رفت سخت‌تر و پیچیده‌تر شد. مخصوصاً زمانی که با مکانیک کوانتوم ارتباط پیدا کرد. پس دیگه وارد این داستان طولانی نمیشم که حوصلتون سر نره. به جاش چند تا از سوالاتی که در مورد این پرتو وجود داره رو با هم بررسی می‌کنیم. سوال اول اینه که اگه نور از جنس امواج الکترومغناطیسیه، پس تکلیف فوتون چی میشه؟ بالاخره نور از میدانهای الکتریکی و مغناطیسی تشکیل شده یا از ذراتی به نام فوتون؟ دیدیم که یه بار الکتریکی مثل الکترون که حرکت شتابدار داشته باشه، از خودش پرتوهای الکترومغناطیسی منتشر میکنه. یعنی در واقع یه بخشی از انرژیش تبدیل میشه به میدانهای الکتریکی و مغناطیسی که با سرعت نور حرکت میکنن. پس این پرتوها انرژی دارن. اما این انرژی پیوسته نیست، به صورت بسته بسته منتقل میشه. به هر کدوم از این بسته های انرژی میگیم یه فوتون. اندازه انرژی هر فوتون بستگی داره به فرکانس اون پرتو. هرچی فرکانسش بیشتر باشه، انرژی فوتونهاش بیشتره. موضوع دیگه اینه که وقتی از ذرات کوانتومی مثل فوتون یا الکترون صحبت میکنیم، دیگه نمیتونیم با قطعیت بگیم که تو هر لحظه‌ای موقعیت مکانیشون کجاست. فقط میتونیم بگیم احتمال حضورشون تو هر نقطه چقدره.
که همین موضوع باعث میشه ذرات کوانتومی رفتار موجی از خودشون نشون بدن. پس اینطور نیست که داخل این پرتوها ذرات ریزی وجود داشته باشه که همراهش حرکت میکنن. فوتون‌ها ماده نیستن، انرژی هن. مقدار جرمشون هم صفره. سوال بعدی اینه که چرا ما فقط یه بخش خیلی کوچیکی از امواج الکترومغناطیسی رو میتونیم ببینیم؟ مثلا چرا چشمای ما پرتوهای فروسرخ رو تشخیص نمیده؟ واقعیت اینه که تمام این پرتوها میتونن وارد چشم ما بشن، اما داخل چشممون سلول‌هایی وجود داره که مواد شیمیایی داخل این سلول‌ها فقط فرکانس‌های نور مرئی رو جذب میکنن که این جذب باعث میشه یه سیگنال الکتریکی تولید کنن. این سیگنال‌ها میرن به مغز و اونجا مغز ازشون استفاده میکنه برای ساختن یه تصویر. پس اگه سلول‌های گیرنده چشم ما طوری تکامل پیدا کرده بودن که مثلا نسبت به پرتوهای فروسرخ هم حساس بودن، ما الان میتونستیم تو تاریکی مطلق گرمای بدن موجودات زنده رو ببینیم. سوال بعدی اینه که وقتی یه پرتوی الکترومغناطیسی با ماده برخورد میکنه چه اتفاقی میفته؟ پرتوهایی که طول موجشون نسبت به اندازه اتم‌ها خیلی بزرگتر یا خیلی کوچیکتر باشه، معمولاً میتونن از اون ماده رد بشن. مثلا امواج رادیویی طول موج بلندی دارن، برای همین نمیتونن تأثیر زیادی روی اتم‌ها بذارن. شما داخل خونه هم میتونید از رادیو یا موبایلتون استفاده کنید، چون دیوارها جلوی این امواج رو نمیگیرن. از اون طرف مثلا پرتوهای گاما طول موجشون نسبت به اندازه اتم‌ها خیلی کوچیکه، برای همین میتونن از کنار اتم‌ها یا حتی از داخلشون رد بشن. اما یه حالت دیگه اینه که این پرتوها توسط اتم‌ها جذب میشن. اینجا چند تا اتفاق مختلف میفته که بستگی داره به فرکانس اون پرتو. یه حالت اینه که فوتون‌های امواج الکترومغناطیسی انرژیشون در حدیه که میتونن جنبش اتم‌ها و مولکول‌ها رو بالا ببرن. در نتیجه اون ماده گرمتر میشه. مثلا پرتوهای ماکروویو یا پرتوهای فروسرخ اینجوری‌ان. اجاق ماکروفر شما دقیقاً همین کارو میکنه. یه مقدار زیادی پرتوهای ماکروویو از غذای شما رد میشن و جنبش مولکول‌هاشو بالا میبرن. برای همین غذا گرم میشه. در مورد نور مرئی یه مقدار فرکانس و انرژی بیشتر میشه که باعث میشه بعضی از اتم‌ها الکترونشون یه فوتون از پرتوهای الکترومغناطیسی جذب بکنه و بره به مدارهای بالاتر. بعضی از اتم‌های دیگه هم ممکنه فقط گرمتر بشن، انرژی جنبشیشون بیشتر بشه. وقتی میرسیم به پرتوهای فرابنفش و ایکس، انرژی فوتون‌ها اونقدر زیاده که میتونه الکترون بعضی از اتم‌ها رو کلاً جدا کنه، یعنی تبدیلشون بکنه به یون. مثلا پرتوهای فرابنفش خورشید با تغییراتی که تو اتم‌ها ایجاد میکنه باعث میشه مولکول دی ان ای پوست ما آسیب ببینه که نتیجهش میشه مرگ سلول‌ها یا بیماری‌هایی مثل سرطان پوست. پرتوهای گاما هم اگه به اتم‌ها برخورد کنن میتونن تبدیلشون بکنن به یون. اونقدر انرژیشون بالاست که غیر از الکترون میتونن پروتون و نوترون هم از اتم جدا کنن یا حتی کل هسته رو متلاشی کنن. چند تا مورد دیگه هم باقی میمونه، مثل اینکه ما الان پرتوهای الکترومغناطیسی رو چطور تولید میکنیم، ارسال و دریافتش چطور انجام میشه، چجوری میتونیم اطلاعات رو با استفاده از این پرتوها منتقل کنیم. اینا خودشون باید توی یه برنامه جدا بررسی بشن که حتما توی یکی از ویدیوهای آینده انجامش میدم. زندگی تمام موجودات زمین وابسته به پرتوهای الکترومغناطیسیه که خورشید برامون میفرسته. در مورد ما انسان‌ها وابستگی به این پرتوها خیلی بیشتر و پیچیده‌تر شده. تمدن امروز ما کاملا بر اساس الکترومغناطیسه. اینکه میتونیم انرژی یا اطلاعات رو به صورت بیسیم با سرعت خیلی بالا از یه نقطه انتقال بدیم به هر جایی که دلمون میخواد، یه قابلیت فوق‌العاده است که تا حالا هیچ جایگزینی براش پیدا نکردیم. توانایی کنترل الکترومغناطیس یکی از بزرگترین دستاوردهای ما بوده.